برو و جانانو برگردم. دیگه حتی نمیخوام اسمشو بشنوم. وقتی اصرار داشتی با جانان ازدواج کنی، من به این وصلت راضی نبودم بذارم. فکر میکردم احساساتی و بی تجربه هستی، اما وقتی دیدمش ازش خوشم اومد. وقتی اون این ازدواج رو قبول نکرد، حس کردم شانس بزرگی رو از دست دادی رحیم. میدونی چرا؟ نه پدر، دلم نمیخواد بدونم و علاقه‌ام به دونستنش ندارم. این که پسرم یه دختر زیبا گیرش میاد منو تحت تاثیر قرار نداد.